Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Amma ba'du fa'udhu billahi mineşşeytanirracim. Benam-ı Khudâ-i Bakşende ve Mehraban. Cüz-i 18 sıfat-ı müminin Khudavand Muteal inca zikr mi kund. Kad aflahal mu'minun ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Heft sıfat müminan اینجا بیان شده. یکی اینها در نماز در خشوع و خضوع هستند، یعنی کاملا ساکن می باشد. انما الصلاة تمسکن و تواضع، این طرف اون طرف نگاه کردن، دستا رو بار بار بالا کردن، این خلاف خشوع و خضوع است. و بعد خداوند متعال صفات دیگر را بیان می کند. والذین هم لاماناتهم و عهدهم راعون والذین هم بشهاداتهم قائمون والذین هم على صلواتهم محافظون. اونا محافظت وعده های خود را میکنن، اونا امانات خود را حفاظت میکنن. وقتی امانت در دستشون باشه اونا را حفاظت میکنن، عهدهای خودشون را حفاظت میکنن، نمازهای خودشون را حفاظت میکنن. و صفات متعدد اینها بیان شده. حفاظت عزت خود را، شرف خود را، حیای خود را و ناموس خود را. و اینا همه ذمه‌داریایی هستند که خداوند متعال برای مؤمنان سپرد کرده. و بعد از این الله جل شانه درباره اینها می فرماید اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون. اینا مؤمنان حقیقی هستند و وارثین فردوس هستند. و بعد خداوند متعال اینجا خلقت انسان رو بیان میکنه. ولقد خلقنا الانسان من سلاله من طین ثم جعلناه نطفه فی قرار مکین ثم خلقنا النطفه علقه. سلسله نطفه را که بعد اون را خداوند متعال علقه و بعد مضغه و از اون یک لطره خون درست میکند و از اون تکه خون بعد گوشت و بعد از گوشت بدن انسان، بعد استخوان‌ها رو. فخلقنا العظام لحما، بعد از وجود انسان فکسونا العظام لحما، در اون استخوان‌ها بعد گوشت رو بالا میکنه. ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقین. با بهترین نوع خلقت انسان رو و راز خلقت انسان رو مرحله در مرحله در شکم مادر خداوند متعال اینجا ذکر میکند. و بعد از این خداوند متعال روش های مختلفی رو که انسان ها برای زندگی خودشون ساختن و درست کردن، اون روش ها رو خداوند متعال رد می کند و می فرماید که فتقطعوا امرهم بینهم زبرا. و هر کسی برای خودشون یک تکه تکه راه درست کرده، کسی این طرف میره کسی این طرف میره، با افکار خودشون و راه رو برای خودشون ترتیب داره. و خداوند متعال این منعشون کرده. کل حزب بما لدیهم فرحون. باطل فکر میکند که بر حق است، اشتباه میکند و فکر میکند بر حق است. و خداوند متعال راه کج و پیچ را و راه منحرف رو دور کرده و برای انسان فرموده که راه انبیا رو بگیرید، راه قرآن و سنت رو بگیرید. و بعد از این خداوند متعال ذکر 6 عدد از انبیا رو کلا در این جزء خداوند متعال به طور کامل بیان میکند. قصه نوح علیه السلام اینجا اومده، قصه هود علیه السلام اومده، قصه صالح علیه السلام و قصه موسی علیه السلام، قصه هارون علیه السلام و قصه عیسی علیه السلام اینجا ذکر شده. صفات مؤمنان رو خداوند متعال اینجا ذکر کرده که ان هذه امتكم امه واحده، اینا یک امتی هستن و انا ربكم فاعبدون. و کارها اینا عبادت و بندگی الله است. آنهایی که ان الذين هم من خشیت ربهم مشفقون، از خشیت الله و از خوف الله اینا در هراس هستند. و همچنان والذین هم بآیات ربهم یؤمنون، بر آیاتهای الله ایمان دارند و همچنان سرکشی نمی کنند و طغیان نمی کنند و بغض و عداوت و جهالت و سفاهت مشرکین را که می کردن اعمال اینها رو رد می کند. حق را تابع خود نمی خواهند و اونها این کارا رو می کردند. ولو اتبع الحق واهواءهم لفسدت السماوات والارض. اگر حق تابع اینها بشه، اینا میگفتن که هرچی ما میخوایم باید اون بشه، اونطوری که ما میگیم پیغمبرم اونطوری بیاد و قرآنم اونطوری بیاد. این کار نشدنی هست. خلاصه این که در این آخر این سوره فمن ثقلت موازینه فاولئک هم المفلحون، کسی که ترازوی میزانش وزنی شد روز قیامت اینا موفق هستن و اینا رستگار هستن. و من خفت موازینه فاولئک الذین خسروا انفسهم فی جهنم خالدون. پیدایش انسان که بی مقصد نیست، خداوند متعال اینجا بیان میکند افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق. فکر میکنید که من شما رو عبث خلق کردم؟ عبث خلق نکردم. شما به
خاطر یک مقصد خیلی بزرگی پیدا شده اید. بعد از این خداوند متعال سوره نور را در اینجا آغاز می کند که سوره نور به خاطر اینکه اینجا آیه نور را خداوند متعال ذکر می کند و این سوره را سوره نور اینجا تعامل اخلاقی، پاکی و دوری از فحاشی و از عیب گرفتن و عصمت دریدن و عفت دریدن، پرده دریدن، اینها رو و احکامات اینها رو که کسی که تهمت میزند و کسی که مثلا ایجاد فتنه می کند خداوند متعال برای اون حد و حدودی گذاشته است و حد تعزیر مثلا اون دوشیزه هایی که دخترهایی که مثلا اونا به بلوغ رسیدن و عروسی نکردن اگر به عمل زشتی مرتکب شدن اینا باید 100 دره زده بشه، 100 شلاق زده بشه و اون زنانی که اونا مثلا عروسی کردن و اونا زن هستن اونا رو باید رجم بشه. البته این در حدیث و در اجماع امت مذکور است. حد قذف اینجا بیان شده که کسی که 4 گواه به خاطر تهمت خود ندارد 80 دره زده بشه و تا دم مرگ شهادتی اون قبول نمیشه. درست است که این در زمره این میماند که معاف بشه ولی گواهیش در پیش قاضی هیچ وقت قبول نمیشه و این ذلت رو خداوند متعال بر دوش این تا آخر میگذارد. بعد از این خداوند متعال اینجا واقع افک را بیان میکند که اینجا به خاطر براءت حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها طیبه طاهره عفیفه تقریبا 2 رکوع خداوند متعال نازل کرده. اونهایی که مثلا در 6 هجری در غزوه بنی المصطلق منافقین مدینه وقتی فرصت را دیدن و اونها این تهمت را به مادر مؤمنان زدن و خداوند متعال این تهمت را رد کرد. ان الذين جاءوا بالافك عصبه منكم لا تحسبوه شر لكم بل هو خير لكم و این را رد کرد و الله میفرماید سبحانك هذا بهتان عظیم. این یک تهمت بزرگی بوده. حکم لعان اینجا ذکر شده، کسانی که بر خانم خودش در خانواده تهمت میزنن برای اونا چه حد و حدودی است اونا باید قسم بخورن و اونها رو خداوند متعال به اشد تعذیر و به اشد مشکلات گرفتار میکنه. کسانی که این زندگی زناشویی رو نمیفهمد و همیشه به تهمت و به الزام و به افترا و به افتراق و به خشونت کشیده میشه. بعد خداوند متعال تقریبا سوره نور را ذکر می کند که نور دل مسلمان است. اون در حقیقتش الله نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات. چقدر زیبا خداوند متعال اینجا بیان کرده که مثلا یک چراغ رو شما در یک تاخچه بگذارید و اون تاخچه، اون چراغ فانوس وقت روشن میشه اونم با کدوم نفت روشن میشه؟ با روغن زیتون. اون زیتونی که لا شرقیه ولا غربیه که از هر طرف اون آفتاب میخورد و درختم روشن و زیتونم مثلا روغن زیتونم روشن. چقدر شفاف میشه اون نور اون چراغ. و بعد خداوند متعال این مثال رو ذکر میکند که وقتی مؤمن قلبش اینقدر صفا باشد و حق را قبول میکند و این طبیعت مؤمن و مسلمان از زمانی که این حقیقت رو در قلب اون حقیقت ایمان در قلبش باشد الله جل شانه او را همچنان حفاظت میکند و برای حق پذیری دلش همیشه آماده می باشد. آداب مجالس رو اینجا بیان کرده. آداب دخول خانه و مکانها که 4 قسم هستند. شما به مکان داخل میشید به خونه که خالی است، خونه که خانواده توش است، خونه که بیگانه است، خونه که مساجد هستند، خونه شخصی خودت است. خونه هایی هستند که اینها رو باید آدابش آدم بفهمد. آداب حفاظت چشما وقتی راه میریم، همچنان آداب دخول اتاقا برای فرزندای ما، برای کوچیکا که کی برن و کی نرن در روز 3 بار اونجا داخل ممنوع است. مثال اعمال کفار رو خداوند متعال اینجا ذکر میکند که سراب بقیعه یحسبه الظمآن ماء. راهای موفقیت طاعت الله و رسول را و خداوند متعال ذکر میکند و من یخشى الله و یتقی فاولئک هم الفائزون. از الله میترسد و تقوا اختیار بکند اینا رو خدا کامیاب میکند. در اون وقت بعضیا مثلا آدمای پولدار و قدرتمند بودن، غذا میخوردن، خجالت میکشیدن با آدمای لنگ و لول و مشلول و با اینا غذا بخورن. خدا میخواست این خجالت رو دور بکند. این آیه رو نازل کرد لیس علی الاعمى حرج ولا علی الاعرج حرج. این آیه رو تا آخر درباره این موضوع نازل کرد. ایمان و اعمال صالحه رو خداوند متعال به خاطر اومدن خلافت برای تمام انسان ها یک ذریعه قرار داد لیستخلفنهم فی الارض. و بعد خداوند متعال اینجا برای انسان ها بیان می کند که بدون اذن و اجازت شما نمیتونید مثلا میدان رو ترک کنید، مجالس رو ترک کنید. و اون مؤمنانی که مثلا ترک نمیکردن اونا مخلص بودن، اونایی که ترک میکردن منافق بودن، از پیغمبر اجازه نمیگرفتن. حتی در غزوه احزاب در خندق بنی در اونجا که مثلا چاله رو میکندن منافقین بهانه میکردن یا همین طوری میرفتن، اجازه نمیگرفتن. خدا گفت اگر اینا اجازه میگیرن فاذن لمن شئت منهم، برای اینا اجازه بده. اینا خجالت میکشن، اجازه نمیگیرن. بعد از اون خداوند متعال سوره فرقان را ذکر میکند. سوره فرقان قرآن یعنی
قرآن را اینجا خداوند متعال فرقان نامیده و به خاطر اینکه فرق در میان حق و باطل را قرآن میکند و بعد جواب اعتراضات احمقانه مشرکین را خداوند متعال اینجا میدهد. وقال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه واعانه عليه قوم آخرون. این قرآن یک افتراه است، این دروغ است، این یک قصه است، از دیگران مدد میگیرد، از یهود گوش میکند، بعد برای ما میگوید. این تهمت ها رو میزدن و قول زور میگفتن و اشتباه میگفتن و بعد میگفتن که وقالوا ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق. این پیغمبر چطوری است که در بازار هم میگردد و زندگی هم میکند و خوراک هم میخورد و بعد دعوای نبوت هم میکند. جواب را خداوند متعال داد که وما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم لياكلون الطعام. انبیاء قبلی هم اونایی که شما بر سرشون ایمان دارید اونا هم غذا میخوردن، اونا هم در بازار میگشتن، مگر شما بشریت رو انکار میکنید؟ بشریت که یک مقام اعلی است و اون را انکار کردن این یک اشتباه محض است. گاهی فکر می آید که اینجا هم یک تعدادی از مسلمانان اینطوری هستند که اونا امروز هم از بشریت رسول اکرم انکار میکنن، میگوید که این نور است و بشریت اعتراف نمیکنن. اونجا خجالت میکشیدن، میگفتن پیغمبر چطوری بشر باشه؟ اینا میگن که نه باید نور باشه، اونا میگفتن باید فرشته باشه. الله جل شانه به زبان مبارک رسول اکرم صلی الله علیه و برای امت خطاب کرد که قل انما انا بشر مثلكم. برای انا بگو که من بشر هستم. و بارها خداوند متعال ذکر کرده در قرآن که من بشر رو برای بشر فرستادم و هستن اونهایی که بشریت رو انکار میکنن، در حالی که بشر یک افضل مخلوقات است، مسجود ملائکه است و نائب و خلیفه الله است و وارث این قرآن هست. بشر خیلی یک مقام بلندی دارد و بعد که معصوم بشه و بعد نبوت برش حواله بشه خدا ما رو بفهموند. خلاصه این که در اردو میگوید که جیسی کرنی ویسی برنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ. بعضی حرف حقیقت رو نمیفهمن، وقتی که مردن بعد حقیقت رو میخوان بفهمن. خداوند متعال حقیقت رو برای ما نصیب بکند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.